تا حالا فکر کردین که بیشتر جهان از چه چیزهایی تشکیل شده که ما نمیتونیم ببینیم؟ ماده تاریک و انرژی تاریک دو مورد از بزرگترین رازهای جهان هستند که هنوز به طور کامل شناخته نشدن. ماده تاریک، تصور کنید کهکشان‌ها مثل جزایری هستند که از ستاره‌ها، گازها و غبار تشکیل شدند. اما وقتی دانشمندان با استفاده از ابزارهای مختلف وزن کهکشان را اندازه‌گیری می‌کنند، متوجه میشن که فقط چیزهایی که ما میتونیم ببینیم مثل ستاره‌ها تنها بخشی از جرم واقعی کهکشان را تشکیل میده. چیزی حدود 5% جهان هستی برای ما قابل مشاهده است. پس بقیه جرم کهکشان کجاست؟ دانشمندان به این نتیجه رسیدن که باید چیزی نامرئی در کهکشان وجود داشته باشه که بخش بزرگی از جرم اونها رو تشکیل میده. این چیز نامرئی رو ماده تاریک نامگذاری کردند. ماده تاریک نوعی از ماده است که نور یا هر نوع تابش الکترومغناطیسی رو جذب، بازتاب یا منتشر نمیکنه. به همین دلیل قابل مشاهده نیست. این ماده چیزی که نمیتونیم مستقیما ببینیم، اما از تأثیرات گرانشی اون بر روی اجرام قابل مشاهده در فضا وجود اون رو متوجه میشیم. چرا ماده تاریک اهمیت داره؟ ستاره و کهکشان‌ها با سرعت بسیار زیادی در حال حرکت هستند. این سرعت باعث میشه که کهکشان‌ها از هم جدا بشند. اما میبینیم که کهکشان‌ها با وجود این سرعت زیاد به خوبی کنار هم میمونند. این موضوع نشان دهنده وجود جرم اضافی در کهکشان هاست که به اونها ماده تاریک میگن. مطالعات تشعشعات پس زمینه کیهانی هم شواهدی از وجود ماده تاریک فراهم میکنه. این تشعشعات اطلاعات زیادی درباره ترکیب و ساختار اولیه جهان به ما ارائه میده. انرژی تاریک. انرژی تاریک نوعی انرژی که همه جای جهان پراکنده شده و تقریباً 70% از کل محتوای جهان را تشکیل میده و باعث انبساط سریعتر جهان میشه. برخلاف گرانش که اجرام رو به سمت هم میکشه، انرژی تاریک نیرویی که جهان را از هم جدا میکنه. در دهه 1990 دانشمندان متوجه شدند که انبساط جهان نه تنها کند نمیشه، بلکه با سرعتی فزاینده ادامه داره. این کشف منجر به فرضیه انرژی تاریک شد که این شتاب رو توضیح میده. اگر انرژی تاریک واقعاً وجود داشته باشه و همینطور به تاثیرگذاری ادامه بده، ممکنه در آینده منجر به وضعیتی بشه که به اون بیگ ریپ یا شکاف بزرگ میگن. در این سناریو انرژی تاریک ممکنه بر تمام نیروهای دیگه غلبه کنه و همه چیز در جهان را از هم جدا کنه. دانشمندان با مطالعه نور ابرنواخترهای دوردست یا همون انفجارهای عظیم ستاره پی بردن که این انفجارها کمتر از انتظارشون قرمزگرایی داشت. اصلا ببینیم قرمزگرایی چیه؟ در کیهان شناسی دو نوع قرمزگرایی اصلی بررسی میشه. قرمزگرایی دالپری، وقتی که یک منبع نور از ماده دور میشه، طول موجهای نوری که از اون منتشر میشه به سمت طول موجهای قرمز سر کشیده میشه. این اثر در کهکشان‌هایی که از ما دور میشن هم مشاهده میشه و نشان دهنده گسترش جهانه. نوع دیگه قرمزگرایی گرانشیه که به دلیل اثر گرانش ناشی از اجرام عظیم مثل سیاه‌چاله‌ها یا کهکشان‌ها رخ میده که نور رو در حین خروج از میدان گرانشی کند میکنه که اینها نشان دهنده انبساط شتابان جهانه. یکی از معروف‌ترین نظریه‌ها درباره اثبات انرژی تاریک نظریه ثابت کیهانی آلبرت اینشتینه. ماده و انرژی تاریک دو پدیده مهمی هستند که 27% ماده تاریک و 68% انرژی تاریک را از ترکیب جهان رو تشکیل میدن. اما هنوز به درستی نمیدونیم این دو پدیده چی هستند. فهم بهتر این پدیده‌ها میتونه به درک عمیق‌تری از ساختار و آینده جهان منجر بشه. دانشمندان همچنان در حال تحقیق و آزمایش هستند تا به پاسخ‌های بیشتری برسند. این ماجرا هنوز تمام نشده و آینده علم ممکنه شگفتی‌های بسیار بیشتری به همراه داشته باشه. فکر می‌کنید در آینده نزدیک به شناخت کامل از انرژی و ماده تاریک برسیم؟